بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الخلق سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما عزیزان بیننده‌ای که میخواهید تابع امت میانه رو باشید در برنامه امت میانه رو و امت وسط. قرآن کریم در تعبیر این امت و در تأکید بر این ویژگی برجسته‌ای که این امت رو بر دیگر امتها برتری میده و این ویژگی رو در این امت پدید میاره، آیات متعددی این حقیقت رو یا این واقعیت رو در بر داره. علاوه بر این که در سوره بقره الله متعال این امت رو وصف میکنه به این که ما شما رو و کذالک جعلناکم امة وسطا. علاوه بر اون در موارد متعددی آیات مختلف یا در ضمن وصف شریعت یا در ضمن وصف امتهای پیشین یا در ضمن توصیه به امتهای قبل یا در ضمن سرگذشت دیگر امتها میبینیم که بحث میان روی و میان رو بودن رو تأکید میکنه. تأکید بر میان روی و تذکر دادن به اینکه میان رو باید باشیم، اعتدال رو رعایت کنیم. در آیات مختلف قرآن کریم به این صورت برامون اومده. در آیه 143 سوره بقره الله متعال به ما این وصف رو جامع میگه که و کذالک جعلناکم امة وسطا، و به همین صورت در آیه 32 سوره فاطر در این ارتباط میگه ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا. بعد از این ما کتاب رو به افرادی رو که انتخاب کردیم از بندگان خودمون به اونا رو وارث کتاب کردیم، یعنی امتهای بعد از انبیا. در زمانی که قرآن نازل شد خب امتهای بعد از انبیا مرتبط بودن با وارثین تورات و وارثین انجیل، و در ارتباط با مایی که فعلا مخاطب این قرآن هستیم خب همه ما مخاطبیم و همه ما وارث این کتاب هستیم. در وصف اینا میگه فمنهم ظالم لنفسه، یک طیفی هستن که نسبت به خودشون ستم کردند، یعنی دچار تفرید شدن، یعنی کمکاری کردن، یعنی جفا کردن، یعنی حق و حقوق رو رعایت نکردن. ظالم لنفسه، این ظلم در واقع برمیگرده ابتدا از شرک شروع میشه که در حق پروردگار متعال و رب ذوالجلال هست و به دیگر خلائق حقشون رو ادا نکردن منتهی میشه و در نهایت بازخورد این ظلم برمیگرده به خود انسان. خود انسان میشه ظلمش به خودش در نهایت نتیجهش برمیگرده. منهم ظالم لنفسه و منهم مقتصد، و در بین اینها افرادی هم میانه رو بودند، و منهم سابق بالخیرات، و یک مجموعه هم که در خیر و نیکی سبقت می جستند باذن الله. ذلك هو الفضل الكبیر. این هست فضل الهی در این باب. به همین صورت الله متعال در آیه 256 سوره بقره میگه لا اکراه فی الدین،
قد تبین رشد من الغی. رشد و غی تبیین شد، روشن براتون واضح کردیم که چی چیزی براتون اعتدال هست، چی چیزی براتون خیر است، نیکی هست. بعد از این هر کسی بخواد انتخاب بکنه، اجباری در کار نیست. در تعامل الله متعال ولو شاء ربک لآمن من فی الارض جمیعا، اگر الله متعال میخواست همه مردم بالاجبار ایمان می آوردن، ولی این حکمت الهی نیست و الله متعال نخواسته. افانت تکره الناس حتی یکونوا مؤمنین، آیا تو میخوای مردم رو وادار بکنی که مؤمن ایمان بیارن؟ در اختیار قلوب در اختیار انسان نیست. در نتیجه در یک چارچوب اعتدالی انسان سعی تلاش خودش رو برای اصلاح میکنه. وقتی که تغییر پیدا کرد، صلاحیت تغییر در فرد وجود داشت، خب باز هم برمیگرده نتیجهش به خود فرد. اگر هم وجود نداشت، مسئولیت در واقع ادا شده هست. این هم نوعی از تعامل معتدل هست که میان روی در خورد با دیگران، میان روی در توقعی از دیگران. انسان هیچگاه نباید توقعی بیش از حد لازم رو داشته باشه. یه توقع میانه‌ای باید داشته باشه. توقع میانه این هست که اون کسی که زمینه هدایت و رشد رو داره میگیره، اون کسی که زمینه نداره خب نمیگیره. هیچ کسی هم در این باب بازخواست نمیشه که چرا افرادی گمراه شدن. خب چون وقتی شما به هر انسان خیرخواهی وظیفه خودش رو انجام داد در قبال افرادی که باشون ارتباط داره، بعد دیگه پرسیده نمیشه. نه نوح پرسیده میشه که چرا فرزندت گمراه شد، و نه هم ابراهیم پرسیده میشه که چرا پدرت بت پرستی رو رها نکرد، و نه هم پیامبر صلی الله علیه و آله پرسیده میشن که چرا عموشون به دینشون و آیین توحید رو نیاوردن. به همین صورت قرآن کریم در ضمن تاریخ سرگذشت گذشتگان میاد، ضمن ذکر قارون که از قوم موسی بود و در مسیرش منحرف شد، از مسیر شریعتی که موسی آورده بود منحرف شد. در سوره قصص آیه 77 الله متعال در توصیه به قارون از سخنانی که بهش تذکر داده میشه این رو میاره که بهش نبی خدا بهش میگه وابتغ فیما آتاک الله الدار الاخره. تو امکانات داده الله متعال، از این امکانات سوء استفاده نکن، از این امتحان بهره برداری سوء نکن، افراط نکن، تفریط نکن. از این داشته های خودت آخرت جویی داشته باش، نهایت و عاقبت رو در نظر بگیر. ولی در عین حال ولا تنس نصیبک من الدنیا، و از این دنیا هم نصیب خودت فراموش نکن. این یک رفتار میانه ای هست. نه انسان طوری بخل و دست بستگی رو پیش بگیره که نه بر خودش خرج بکنه، نه برای دیگران هزینه بکنه، و نه هم در مسیر اسراف و تبذیر و عیش و نوش بیفته که فقط نعمت‌های الهی رو هدر بده. این هم یک نوع تعبیری هست در رفتار اجتماعی که در تعامل با مال هست، با ثروت هست، با داشته هایی که پروردگار متعال به انسان میده. در آیه 78 سوره حج هم الله متعال در ضمن نظام تشریعی که میذاره میگه یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. الله متعال براتون سهولت و آسانی رو میخواد، براتون سختی و دشواری رو نمیخواد. این آیه 185 سوره بقره عذرخواهی میکنم، این آیه در ضمن آیاتی میاد که بحث روزه رو مطرح میکنه. قانون و شریعتی براتون برای روزه اومده
در یه چارچوبی هست که قابل تحمل هست، قابل اجرا هست. الله متعال براتون سهولت و آسانی رو در بر داره، قانونش، نظام شریعتش. و در آیه 78 سوره حج هم میگه ما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراهیم هو سماکم المسلمین من قبل. الله متعال در دین براتون حرج نگذاشته، مثل آیه 185 سوره بقره که یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. هر دو اینها در واقع یک مطلب مفهوم میرسونه که شریعت الهی، دین الهی بر حرج و بر سختی و دشواری نیست، بلکه آسانی و سهولت رو در بر داره، وظایفی رو در بر داره که همشون در یک چارچوبی هست که اون چارچوب هم قابل تحمل هست، هم به همین صورت نهایت و عاقبت سرنوشت سازی رو برای انسان میتونه رقم بزنه. در سوره فرقان به همین صورت الله متعال می‌فرماید که والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا و کان بین ذلک قواما. اون در صفت عباد الرحمن میگه اون کسانی که وقتی که هزینه میکنند نه اسراف میکنند و نه هم بخل به خرج میدن، نه ریخت و پاش میکنند، نه هم با سختی هزینه میکنند، یه حالت میانه رو پیش دارن. و کان بین ذلک قواما. این صفت عباد الرحمن هست. الذین یمشون علی الارض هونا و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. در یک وصف کلی جامع. البته ما به جزئیات همه اینها در ضمن سیرت و سنت به طور تفصیل خواهیم پرداخت، ولی این الان یک سری کلیاتی رو میخوایم ببینیم که قرآن کریم تأکید بسیار زیادی رو بر این ویژگی در امت اسلام نهاده و این موضوع رو در عرصه های مختلف به طور مجمل یادآور شده تا اینکه در چارچوب سیرت و سنت و وظایف شرعی که برای اون تعیین شده بدونین که مسیر اعتدال و میانه روی، مسیر وسطیت، مسیر سعادت هست، مسیر خوشبختی هست و مسیر موفقیت هست. برای رسیدن به این مسیر، برای شناخت این مسیر، برای ثابت قدم ماندن بر این مسیر سعی کنیم، تلاش کنیم و به همین صورت برامون هم و غم باشه، در فکرش باشیم. اگر موقعی دچار اختلال شدیم، اگر موقعی دچار ضعف شدیم، اگر موقعی در موقعیتی قرار گرفتیم که پامون لیز خورد، بایستیم، برگردیم، اصلاح کنیم، جبران کنیم و بر مسیر غلط ادامه زندگی و ادامه مسیر ندیم. به همین صورت در این تعبیر یا در این راستا الله متعال در سوره اسراء به نبی خودش میگه ولا تجهر بصلاتک ولا تخافت بها وابتغ بین ذلک سبیلا. نه نماز رو بسیار جهری بخون و نه هم کاملا مخفی بخون که هیچ نوع تأثیری قرائتت بر زبانت نداشته باشه. در بین یک وسط راهی رو انتخاب کن، یعنی نه صدا زیاد در قرائت بلند باشه و نه هم اینقدر در دل بخوانی که اصلا هیچ نوع اثری رو بر زبان نیاری. یک راه وسطی رو در قرائت و تلاوت خودت در نماز در نظر بگیر. این نماز لیل یا نماز شب پیامبر صلی الله علیه و آله هست که به طور خصوص مخاطب قرار داده میشن و این هم یک نمونه ای هست از این که ما
پیامبر صلی الله علیه و و همه ما و به طور عموم شریعت اسلام در راستای تثبیت این ویژگی که اعتدال و وسطیت هست در هر عرصه‌ای، در هر زمینه‌ای همیشه سعی و تلاش داشته و مورد توجه شریعت همیشه این موضوع بوده. در بحث به همین صورت بحث انفاق یا در بحث خرج و مخارج در زندگی، در آیه باز هم 29 سوره اسراء الله متعال می‌فرماید که ولا تجعل یدک مغلولة الی عنقک ولا تبسطها کل البسط فتقعد ملوما محسورا. اینم تعبیر بسیار دقیقی هست از همون تعبیری که در سوره فرقان بود. سوره فرقان وصفی کرد که اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا، اگر انفاق در موقعی که دارن خرج میکنن، هزینه میکنن، نه اسراف میکنن و نه هم به همین صورت در مقابلش بخل به خرج میدن. در اینجا هم همین مطلب رو با امر میاره. اونجا صیغه وصفی برای عباد الرحمن آورد و در اینجا در صیغه امر نهی میاره، میگه لا تجعل یدک مغلولة الی عنقک، نه دست خودت رو بسته به گردن ببند که در واقع تعبیر یا کنایه از بخل شدید هست. ولا تبسطها کل البسط، و نه هم دستت رو رها کن، باز کن دست به اندازه‌ای که باز بعداً حسرت بخوری و بگی چرا اینقدر هزینه کردم و بعداً نتونی از نتیجه اون عملکرد خودت به هر حال بهره بگیری. این اعتدال در واقع در هر زمینه‌ای وارد هست، در خوردن، آشامیدن، نشستن، رفتن، بقصد فی مشیک، و تأکید قرآنی هم بر این باب به طور وسیع و گسترده‌ای میاد تا اینکه این امت به طور امت وسط همیشه باشه و هویت و شخصیت خودش رو هیچگاه فراموش نکنه. تا برنامه دیگر، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.